امشب در 24 تایید تجاوز جنسی در جریان جنبش زن زندگی آزادی. کمیته ویژه جمهوری اسلامی میگه عاملان تعرض مجری رسمی قانون نبودن. جابجایی گسترده مواضع گروه‌های مسلح عراقی وابسته به تهران از ترس حملات اسرائیل و آمریکا، همزمان با انتشار گزارش‌ها از ادغام 8 شبی در نیروهای مسلح. و تلفات سنگین حوثی‌ها در حملات ایالات متحده. این گروه میگه در واکنش ناوهای آمریکا و نقاطی در اسرائیل رو هدف قرار داده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. کمیته ویژه جمهوری اسلامی برای بررسی ناآرامی‌های 1401 و خیزش زن زندگی آزادی در گزارشی تازه به رئیس جمهوری ایران وقوع تجاوز یا تعرض جنسی در دست کم یک پرونده رو تایید کرده. این گزارش میگه متهمان در این موارد وابسته به نهادهای رسمی نبودند و صرفاً خود رو مأمور قانون معرفی کرده بودند. درباره پرونده آرمیتا عباسی، کمیته با استناد به مدارک پزشکی مدعی شده ادعای تجاوز جنسی به او بی‌اساسه. محمود امیری مقدم مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو و همکارم شاهد علوی از واشنگتن دی سی به ما پیوستن. با شاهد شروع می‌کنم. مفصل‌تر بهمون بگو در این گزارش به چه نکاتی اشاره شده و چقدر تایید می‌کنه گزارش‌های مستقل قبلی رو. به فرد در واقع گزارش، اگه بخوام خیلی در یک جمله، گزارش بسیار عجیبیه. عجیب از این لحاظ که به هر حال ما با شیوه نوشتن گزارش‌های کمیته‌های تحقیق آشنا هستیم. زبان غیر حقوقیه، کلماتی که به کار برده، جملات ابهام داره، داده‌های نادرستی توش هست که همدیگر رو در واقع نقض میکنن. یعنی وقتی کنار هم میذاری با هم دیگه اختلاف دارن. مثلا کلماتی که من میگم غیر حقوقیه در گزارش‌های تحقیقی معمولاً کلمات وصف میشن و نسبت داده نمیشه. آشوبگر، اغتشاشگر، مصاحبه با مزدوران داخلی یا اوباش، کلماتی مثل این استفاده شده که خب نشون میده که این زبان حقوقی نیست، زبان سیاسیه، گزارش قابل اعتنا نیست. یا تعداد کشته ها، مثلا در زمانی 7 آذر امیرعلی حاجی‌زاده فرمانده حفاظه سپاه رفت در دانشگاه رجایی، گفت که ما 300 نفر از مردم رو کشتیم که اینا رو دشمن فرض کردیم و این اشتباهه. این 7 آذره. تو این گزارش میگه تا آخر دی‌ماه، تا بهمن، که گزارش میگه اعتراضات ادامه داشته، 281 نفر کشته شدن که تازه از اینها به گفته این گزارش 54 نفرشون مجری قانون بودن. یعنی این تضاد هم اونجا وجود داره. گزارش میاد با مرگ ژینا شروع میکنه، میگه اساسا این یه فوت طبیعی بوده و مدارک و اسناد دیدیم، مدارک و اسنادی که طبیعتا رسانه‌ها یا مردم یا افکار عمومی ندیدن و استناد اونها هست. بعد میگه که رفتیم مصاحبه کردیم با افراد مختلفی درگیر بودن، کمیته مختلف. به تصریح میگه که غیر از یک نهاد سایر نهادها با ما همکاری نکردن، در حالی که بالاترین مقام اون حکومت در قوه اجرایی البته رئیس جمهورشون رو منصوب کرده، اما میگن که نهادها ما همکاری نکردن. بعد میگه یه جایی از در همین زبان غیر استاندارد میگه مصاحبه با جانباختگان، یعنی اینا توش هست. یا مثلا عددها غلط تایپ شده که چیز خیلی عجیبیه در این نوع گزارش‌ها. بعد میاد آمارو که اشاره میکنه، میگه در مجموع 281 نفر کشته شدن که میگه از این تعداد 90 نفر به گفته این گزارش آشوبگر بودن و 54 نفر مأمور بودن و 25 نفر هم قربانی حمله تروریستی شدن. بعد میگه کلاً 112 نفر از مردمی که کشته شدن، این 112 نفر رو نمیدونیم کی کشته. یعنی میگه مأمورین 90 تا به قول خودش آشوبگر کشتن، تروریست‌ها هم به قول اونها 54 تا مأمور کشتن و 25 تا هم تروریستی به قتل رسوندن. 112 نفر مردم هم مشخص نیست که چطوری کشته شدن. بعد هم عرض کردم مثلا گزارش‌های سازمان حقوق بشر ایران که آقای امیر مقدم تشریف دارن، 488 نفر رو مستندسازی کرده، اسمشون، عکسشون، کجا کشته شدن، چجوری کشته شدن. اینجا طبیعت اینا رو در نظر نمیگیره، بلکه در گزارش گفته میشه که ما به این گزارش‌ها هم نگاه کردیم. بعد میاد چیزای در واقع عجیبی در رابطه با میگه، در رابطه با همین آزارها و زندانها میگه. این که میگه که تجاوز جنسی که در خبر شما هم بود، اشاره میکنه که تجاوزی که صورت گرفته 2 نفر بودن، اینا دادگاهی شدن، هیچ ربطی به یگانه‌های رسمی نداشتن. ما مستند گزارش کردیم قبلا بر اساس یک سندی در واقع قانونی از
کیفرخواستی که صادر شده و نامه‌ای که دادستان ویژه قتل برای که ما اون دادستان هست برای دادستان تهران فرستاده که اون دوتا متهم که اینجا در گزارش ریاست جمهوری اسمشون نیست، یکیش سید علیرضا حسینی سروان پاسدار و مسئول اطلاعات یگان امام حسن مجتبی سپاه تهرانه، یکیش هم علیرضا صادقی پاسدار رسمی هست که در طبق همون در واقع نامه‌ای که معاون دادسرا نوشته در مأموریت رسمی بوده. یعنی در اون موردی هم که پذیرفته تجاوز صورت گرفته، برخلاف ادعای در واقع این نتیجه، اون دو نفر یکیشون سروان پاسدار بوده، یکی هم مأمور پاسدار که در مأموریت بودن. در مورد خسارت ها اینجا کلی گفته شده، در مورد رسانه ها چیزایی گفته شده که واقعا گفتنی نیست، این چیزایی که کاملا بی ربطه. در مورد دخالت خارجی نکته قابل شاید توجهی برای بینندگان ما داره، این که گفته شده که خارجی ها تو این اعتراضات دخالت کردن. بعد میاد مستاق میاره، میگه رئیس این عین گزارش شاید برای بیننده‌های مدار مضحک به نظر بیاد، میگه رئیس مجلس لبنان، مجلس فرانسه عذرخواهی میکنم، توییت زده و این رو مستاق این کلمه‌ش من نگاه میکنم، مصداق نقش خارجی ها در اعتراضات میدونه، نه تاثیرگذاری. میگه نقش داشتن، نقش مؤثر داشتن. یا مثلا میگه که با آسیب دیده ها مقامات فرانسه دیدار کردن، اونایی که از کشور خارج شدن. یا میگه که موقع سرکوب مردم وزارت خارجه اونها بیانیه محکومیت داده و اینا رو به عنوان نقش مؤثر کشورهای خارجی در اعتراض به اشاره میکنه. میگه که 2827 تا سلاح کشف کردن، میگه اون کسایی که اعدام شدن اینها همشون قصاص داشتن. بعد یک خط پایین خودش رو نقض میکنه، محسن شکایی رو که ذکر میکنه میگه که نه، این ارعاب گسترده کرده، متهم شده بود به این که با در واقع چیزی کسی رو زخمی کرده، کسی هم نکشته، در واقع کشته نشده بود و اونا هم چنین ادعایی نداشتن. در مورد پرداخت خسارت صحبت میکنه. در مورد زاهدان میگه که اونهایی که 35 نفر رو کشتن، در حالی که ما آمار مستند شده داریم که دست کم 100 نفر کشته شدن، میگه اینها رو مخالفین کشتن، مأمورین درش نقشی نداشتن. از این موارد در این گزارش زیاد هست. بعد هم انکار میکنه، میگه اون مواردی که شکنجه اصلا نبوده، بدرفتاری اصلا نبوده، اون 5 اسمی هم که مثلا عفو بین‌الملل در مورد تجاوز گفته، اینها در زندان شکایت نکردن و شواهدی هم ارائه ندادن. به طور کلی اطلاعات غلط و نادرست در گزارش به حدی هست که به نظر نمیشه خیلی جدیش گرفت. آقای امیری مقدم، شما خودتون گزارش‌های مستقل زیادی در این مورد تهیه کردید. خودتون چطور یافتید این گزارش حکومتی رو؟ ببینید، من فکر کنم درود میفرستم به شما و آقای علوی عزیز. آقای علوی خیلی خوب توضیح دادن. این شاید یکی از نمیدونم بدترین گزارش های، اگه اسمشو بتونیم بذاریم گزارش تحقیقی. حالا من اضافه کنم به آمار مضحکی که آقای علوی داشتن میخوندن. نوشته که 6308 نفر مجروح شدند که 5681 نفرشون نیروی انتظامی و پلیس بوده و 627 تاشون مردم عادی. این اصلا به نظر می اومده که مثل که مردم حمله کردن به نیروهای انتظامی و اونا رو مجروح کردن. ببینید، به طور کلی، حالا جدا از اینکه این کاملا وارون جلوه دادن حقیقت و خیلی ناشیانه در واقع تهیه شده، به نظر میاد که حتی با عجله. من فکر میکنم که هدف این گزارش در واقع اجلاس شورای حقوق بشر در هفته آینده است که قرار رأی‌گیری کنند برای ادامه مأموریت کمیته حقیقتیاب و امروز همزمان هم اینها فرستادند این گزارش رو به طور وسیع هم به کشورهای مختلف در سازمان ملل. میخوان سعی کنن که نشون بدن که در ایران نوعی در واقع کمیته حقیقتیاب داخلی ما داریم که کافیه و باید با اونها همکاری کرد. یعنی من فکر میکنم که استفاده کلی این گزارش با تمام عیب و نقصی که هست اینه که این شبهه رو ایجاد کنه در ذهن کشورهایی که هنوز تصمیم نگرفتند که رأی اونا رو عوض کنه. چون که من فکر میکنم فردا متن قطعنامه حاضر خواهد شد و طی هفته آینده هم رأی‌گیری میشه و با این هدف بوده. والا همونطور که آقای علوی اشاره کردند، واقعا
از اول تا آخر گزارش رو که بخونیم اصلا ارزش خوندن نداره چنین گزارشی و مسخره گرفتن. به نظر من میدونین ما حالا 1 سال بعد از آغاز اعتراضات آمار کشته شدگان رو که تونستیم تایید کنیم 551 نفر اعلام کردیم. حداقل اسامی 138 نفر که چشمشون یه چشم یا دو چشمشون از دست داده بودند، اینا هیچ گونه مسئولیتی نه تنها قبول نکردند، همه مسئولیت رو در واقع بر شانه دیگران گذاشتن، از سیاستمداران خارجی که توییت زدن تا رسانه‌ها و در واقع جمهوری اسلامی یک حکومت ناکارآمد هست و اینجا می‌بینیم که حتی یک گزارش دروغین درست هم نمیتونه بنویسه. شاید فکر می‌کنم یه نکته دیگری می‌خواستی بهش اشاره کنی. بله، علاوه بر اون که آقای امیر مقدم عزیز فرمایش کردن که هدف این گزارش تو این زمان چی هست، چیزی که برای من خیلی به عنوان در واقع کسی که این گزارش رو خیلی میخونم عجیبه اینه که اینها هیچ تلاشی نکردن به شکلی گزارش رو بنویسن که باورپذیر حتی به نظر بیاد. مثلا در بخش از گزارش که خیلی برام مهمه گفته میشه که 54 مأمور کشته شدن، بعد اینا در نهایت اسم 10 نفر رو ذکر میکنن در گزارش خودشون، معلومه 44 نفر دیگه که مأمور قانون بوده گفته اینا کجا هستن، و بعد میگه که اساساً مأمورین قانون به گفته اینها قانون از زور و سلاح گرم استفاده نکردن و به شکلی غیر رسمی توصیه میکنه که دست اونها برای کشتن مردم بیشتر بشه. میگه که اگر اونها از سلاح گرم استفاده میکردن این همه خسارت به در واقع مردم ایران و جامعه ایران و مردم وارد نمیشد و موضوع راحت‌تر جمع میشد. این یک چیز در واقع غریبه، یعنی شما نمیتونید هیچ، به نظر من در حدی که من دیدم، هیچ جای دنیا گزارش ببینید که بگه باید حکومت بیشتر سرکوب میکرد. این که کم سرکوب کرده باشه آسیب در واقع بیشتر بشه. این نکته در واقع بسیار عجیب این گزارشی هست که اینا تهیه کردن. اونم نکته دیگه هم شاید جالب باشه برای ما اینه که ما همیشه میگفتیم که در واقع اعتراضات خیزش ژینجیان آزادی از 25 شهریور تا اواخر آذر، اینا میگن تا اواخر در واقع میگن بهمن ماه، اصلا دیما هم نمیگن، یعنی اینا انگار اطلاعاتی که اونا دارن خیلی بیشتر از ماست و این هم نکته به نظر من قابل توجهی هست که شاید از دستشون در رفتش اشاره کرد. آقای امیر مقدم خیلی کوتاه اگر بفرمایید، آیا هیچ نکته‌ای در این گزارش وجود داره که برای سازمان‌های مثل شما ارزش افزوده‌ای داشته باشه در تحقیقاتتون؟ ببین ما حالا باید خیلی دقیق تر این گزارش رو بخونیم. این که خب ببینید ابعاد جنایات اینقدر گسترده بوده که اینا نمیتونستن بگن که کسی کشته نشده از مردم عادی، نمیتونستن بگن که تعرضی اتفاق نیفتاده. این رو حالا باید بیشتر دنبال کرد، ولی من فکر میکنم که در واقع تمرکز ما باید روی این باشه توضیح بدیم برای کشورهایی که حالا من فکر نمی‌کنم کشورهایی که شرایط ایران رو باش آشنا باشند این گزارش روشون تاثیر داشته باشه، ولی که این شبهه به وجود نیاد که واقعا یک کمیته حقیقتیاب داخلی این کارش رو انجام داده، چون که اینطور به نظر نمیاد. اون چیزی هم که آقای علوی عزیز اشاره کردند این در واقع یک تهدید هم بود. نوشته بود که اگر نیروی سلاح گرم استفاده می‌کردیم طی چند روز اعتراضات تمام می‌شد. ممنونم از هر دوی شما. محمود امیری مقدم مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو و همکارم شاهد علوی از واشنگتن دی سی. خب همین الان که داریم صحبت میکنیم نشست خبری امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه و ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین در کاخ الیزه در پاریس در جریان. اجازه بدید بریم و برای لحظاتی صحبت‌های اونها رو بشنویم. فوق صلح برسیم این مهم هست که نیروهای مسلح اوکراین در موقعیتی باشند که به اندازه کافی قوی باشند که در صورت یک حمله دیگر بتونن از خودشون دفاع کنن. باز فردا در این باره صحبت خواهیم کرد. نکته چهارم مبحث ضمانت‌های امنیتی است، اینکه تضمین داده بشه به اوکراین و این ضمانت‌ها برای این هست که از یک حمله دیگر روسیه در آینده پیشگیری کنیم به عنوان عامل بازدارنده.
بنابراین باید که گزینه‌های منسجمی در این رابطه مطرح بشه. بنابراین همونطور که می‌بینید تلاش ما، هدف ما اینجاست که به اوکراین این امکان رو بدیم که الان در برابر تجاوز روسیه، تعرض روسیه از خودش دفاع کنه، ولی همزمان مؤلفه‌های قابل اعتمادی برای رسیدن به صلح پایدار ایجاد کنیم. و اینجا میخوام خیلی روشن و شفاف یک بار دیگر بگم که فرانسه همچنان در کنار اوکراین خواهد ایستاد با مشورت با آمریکایی‌ها و شرکای اروپاییمون و دیگران. در این چند هفته پیش چندین بار با پرزیدنت زلنسکی، پرزیدنت ترامپ در تماس بودم و از نزدیک با شرکای بریتانیاییمون هم همکاری داشتیم و دست در دست هم کار خواهیم کرد به اتفاق دیگر شرکای عمده اروپایی ما که فردا اینجا با ما خواهند بود. و من خیلی روشن میخوام امشب بگم روسیه هیچ حقی نخواهد داشت درباره اینکه چه حمایتی از اوکراین به عمل میاریم و روسیه نمیتونه که شرط بگذاره برای یک صلح پایدار، برای اینکه اینجا مسئله اوکراینه و امنیت همه اروپایی ها. آقای رئیس جمهور ولودیمیر عزیز، یک بار دیگر میگم که مایه افتخار ماست که اینجا میزبان شما هستیم. خب بخش‌هایی از صحبت‌های امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه رو در کاخ الیزه در کنار همتای اوکراینیش ولادیمیر زلنسکی میشنیدید که درباره حمایت اروپایی‌ها از اوکراین صحبت کرد و اینکه روسیه هیچ نقشی نمیتونه داشته باشه در اینکه چه نوع کمک‌های اروپایی‌ها به اوکراین بدن. این به خصوص حائز اهمیت است در شرایطی که ایالات متحده آمریکا در تلاش تا هرچه زودتر به جنگ اوکراین پایان بده. تصاویر زنده رو می‌بینید از کاخ الیزه در پاریس. به گزارش نیوزویک آمریکا چند بمب افکن استراتژیک B-2، هواپیماهای سوخرسان و هواپیماهای ترابری C-17 رو به پایگاه هوایی دیگو گارسیا در اقیانوس هند منتقل کرده. بر اساس این گزارش این تحرکات چشمگیر نشان از آمادگی برای یک عملیات بزرگ هوایی داره. بمب افکن B-52 از پیشرفته‌ترین جنگنده‌های استراتژیک آمریکاست که توانایی حمل بزرگترین بمب‌های موجود رو داره. سمیرا قرایی خبرنگارمون از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، چه میدونیم در مورد این تحرکات نظامی در اقیانوس هند؟ فرداد، این اخباری که منتشر شده در رابطه با انتقال تجهیزات نظامی ایالات متحده به پایگاه هوایی دیگو گارسیا همگی از منبع عمومی و همگانی اوزنیت میاد. یعنی در واقع چیزی نیست که ما از وزارت دفاع ایالات متحده شنیده باشیم، مقام‌های رسمی آمریکایی اونها رو تایید کرده باشند. رصد تحرکات نظامی ایالات متحده، پرواز جنگنده‌های آمریکایی بر فراز استرالیا، اینها همگی ثبت شده و الان رسانه‌ها دارن از این تحرکات نظامی صحبت می‌کنند. این پایگاه هوایی دیگو گارسیا در وسط اقیانوس هند، در واقع در ناکجا آباد وسط اقیانوس هند، یعنی در اطرافش به فاصله بسیار زیاد خشکی و سرزمین وجود نداره. این رو ایالات متحده مشترکاً با بریتانیا ازش استفاده می‌کنه و از 1970 تا به امروز تجهیزات نظامی آمریکا فراوان به اونجا منتقل شده. اما در 3 مورد مشخص هست که معروف شد این پایگاه هوایی دیگو گارسیا. یکی در جریان جنگ خلیج فارس هست و دیگری در جریان جنگ در افغانستان و جنگ در عراق. یعنی اگر این 3 مورد رو نگاه بکنیم و شهرت این پایگاه نظامی رو به یاد بیاریم، می‌بینیم آمریکا زمانی به سراغش رفته که تصمیم داشته یک عملیات بزرگ نظامی، یک جنگ تمام عیار انجام بده. اما تمام داستان این نیست. بارها و بارها بوده که در عملیات‌های کوچک نقطه‌ای، مشخصاً در رابطه با حوثی‌ها به عنوان مثال، از این منطقه، از این پایگاه نظامی استفاده کرده. پس نگاه تاریخی به ما نشون میده که نمیتونیم صرفاً بگیم اگر که ایالات متحده این تجهیزات رو اونجا برده، یک جنگ بزرگی پیش روی خودش داره و میخواد یک حمله قریب الوقوعی رو به تأسیسات نظامی ایران انجام بده. به ویژه اینکه به شکل معاصرتر در سالهای اخیر از عملیات
تفاوت‌های کوچک نقطه‌ای استفاده کرده از این پایگاه نظامی. این جزئیات رو ما الان داریم، این تحرکات نظامی داره انجام میشه. میدونیم در رابطه با حوثی‌ها آقای ترامپ بسیار جدی هست، اونها رو هم پیوند داده به جمهوری اسلامی. مشخصاً اینکه هر چیزی از سمت حوثی‌ها پرتاب بشه رو آمریکا پای جمهوری اسلامی مینویسه. اما بعدتر آقای ترامپ آمد در تروث سوشال نوشت که جمهوری اسلامی یک مقدار تنش‌ها رو داره آرامتر میکنه. ما یک آپدیت، یک بروزرسانی تازه تری بعد از اون دریافت نکردیم که رفتارهای جمهوری اسلامی چه بوده، اما رسانه ها اینجا در ایالات متحده به شکل مداوم دارن از احتمال این درگیری صحبت میکنند، از اینکه تنش ها بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی داره افزایش پیدا میکنه. مقالات مختلفی از CNN امروز یک مقاله رو نوشته بود، بخش از اون نامه ترامپ رو که چند روز پیش خبر از اون ضرب الاجل 2 ماهه داده بود یک منبع آگاه در گفتگو با آکسیوس، اون رو یک منبع با CNN هم تایید کرده. ضرب الاجل 2 ماهه‌ای که ترامپ داده به جمهوری اسلامی. نکته‌ای هم که میدونیم راجع به اون نامه که در صحبت آقای ویتکوف بهش اشاره شد، روز گذشته خانم گابارد بهش اشاره کرد، بحث استفاده از گزینه نظامی است اگر مذاکره‌ای انجام نشه. امروز هم دومین روزی هست که این مقام‌های شاخص اطلاعاتی امنیتی ایالات متحده به کنگره رفتند. امروز با نمایندگان مجلس نمایندگان صحبت داشتند، اونجا هم باز راجع به جمهوری اسلامی، راجع به تهدیدات ایران صحبت شده و بحث نیابتی ها که معتقد خانم گابارد همچون روز گذشته که جمهوری اسلامی همچنان به دنبال این هست که بتونه نفوذ خودش رو احیا بکنه در منطقه فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون از مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی. در ادامه فشار حداکثری آمریکا بر جمهوری اسلامی بنابر گزارش‌ها از عراق، گروه‌های مسلح وابسته به تهران به دلیل نگرانی از حملات اسرائیلی و آمریکا دست به جابجایی مواضعشون زدن. همزمان رسانه عراقی شفق نیوز نوشته هیئتی به نام نیروهای چارچوب هماهنگی به توافق اولیه‌ای رسیدن که طبق اون ادغام گروه‌های مسلح در هشت شعبی تصویب شده و گروه‌های مسلح حق حمله به منافع آمریکا در عراق رو ندارن و باید عملیات‌های فرامرزی رو متوقف کنند. غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون، به ما پیوسته. آقای آشور، برامون اینو به زبان ساده‌تر ترجمه بکنید که دقیقاً روی زمین چه اتفاقی داره میفته. در واقع الان چند ماه از اون حملات اسرائیلی ها به نیروهای شبه نظامی نزدیک به ایران در لبنان، در غزه و حتی در سوریه میگذره. برای اینها به نظر میاد که الان دارن نتایج اون رو در واقع بررسی میکنن و در روی زمین تغییرات لازم رو انجام میدن. اولا اینکه به خاطر اینکه میدونن بسیار ساده هستش ظاهرا برای آمریکایی ها و اسرائیلی ها که اینها رو پیدا بکنن و بزنن. اون اتفاقی که در لبنان افتاد، در واقع حتی رؤسای اینها رو، حتی رهبر حزب الله رو مثلا به سادگی پیدا کردن و به اینها فکر میکنن که نه تنها آمریکایی ها و اسرائیلی ها قدرت در واقع نظارت برای اینها رو از بالا و طریق هواپیما و ماهواره دارن، بلکه احتمالاً از سیستم های مخابراتی اینها رو هم درشون نفوذ کردن و احتمالاً نفوذی‌های زیادی هم دارن. بنابراین خودشون رو دارن در واقع وضعیتشون رو سعی میکنن که تغییر بدن که در مقابل اون گونه حملات در صورتی که در آینده با آمریکا و اسرائیل درگیر بشن در واقع آمادگی بیشتری داشته باشن. مسئله بعدی برای اینا مسئله در واقع وضعیت سیال و روان در سوریه هست. یعنی وضعیت سوریه هنوز به طور کامل مشخص نشده. احتمال تغییرات اساسی ظرف چند سال آینده و درگیری‌های شدید در اونجا هنوز بسیار زیاد هستش. برای اینها برای اون باید آماده بشن. این نه تنها این گروه‌ها میخوان در عراق خودشون رو به طور رسمی جزئی از کشور بکنن و میخوان در واقع درگیری. متاسفانه ارتباطمون با غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون، در آخرین جملات ایشون قطع شد. اگر بتونیم در ادامه به ایشون باز خواهیم گشت. سخنگوی حوثی‌ها گفته ساعاتی بعد از حملات علیه پایگاه‌های این گروه در یمن، کشتی‌های جنگی آمریکا و سایت‌های نظامی اسرائیل رو هدف قرار دادند. رسانه‌های وابسته به حوثی‌ها گزارش دادند که حداقل 17 حمله به پایگاه‌های شبه نظامیان و تأسیسات و مراکز فرماندهی اونها در سعده و عمران باعث کشته شدن حداقل 2 نفر و زخمی شدن بیش از 10 نفر شده. همکارم اردوان روزبه از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. اردوان، دیدم که کمی پیشتر وزیر دفاع آمریکا هم پیش از سفر به منطقه
هند و اقیانوس آرام با خبرنگاران صحبت کرده بود در مورد همین حملات به حوثی‌ها. آخرین وضعیت اونجا چه هست الان؟ شاید به نظر خیلی ساده می آمده برای حوثی‌ها که مثل همیشه عین 174 عملیات دیگه‌ای که علیه ناوها و تجهیزات نظامی آمریکایی در دریای سرخ انجام داده بودند، عملیاتی رو بخوان در ارتباط با ناو هواپیمابر هری ترومن انجام بدن. اما اونها پس از اینکه چنین تلاشی رو انجام دادن و البته به طور معمول رهگیری شد و این پهپادها به هدف نرسید، اما یک اتفاق بزرگتر افتاد. از ساعت اولیه چهارشنبه صبح حملات پیاپی ایالات متحده آمریکا، نیروی هوایی، پهپادها و همچنین هواپیماهای آمریکایی که تصاویرش هم توسط پنتاگون منتشر شد، همون چیزی که وزیر دفاع هم پیش از سفر بهش اشاره کرد، عملیات گسترده آغاز شد که به قول خود حوثی‌ها کم نظیر بود. از 24 اسفند سال گذشته تا کنون این مهمترین و جدیترین عملیاتی که ایالات متحده آمریکا انجام داده در استان سعد، در مناطق دیگری نظیر عمران و سالم، جاهایی که عملاً برای حوثی‌ها یک محل استراتژیک بسیار مهم بوده. استان سعد میدونید که محل در واقع مجاورتی با عربستان سعودی داره که مسئله مهمیه برای حوثی‌ها که نیروهاشون اونجا مستقر نگه دارن تا بتونن از گزندها هم دور بمونن. اما مراکزی که زده شده که دست کم 5 موردشو خود حوثی‌ها تایید کردن، تهدید گسترده‌ای بوده که بخشی از رهبران و فرماندهان حوثی‌ها از این مناطق خارج شدن به دلیل اینکه ایالات متحده آمریکا، وزیر دفاع ایالات متحده آمریکا میگه که این شروع عملیات و این عملیات ادامه خواهد داشت. دونالد ترامپ پیش از این هم در گفتگو با خبرنگاران گفته بود که عملاً ایالات متحده آمریکا به دنبال از بین بردن تمام توان حوثی‌ها هستش. حوثی‌ها از وقتی که در واقع اتفاقاتی که از 7 اکتبر شروع شده تا کنون، یعنی از روز 8 اکتبر به بعد، در اصل اونها با بهانه اینکه کشتی‌های اسرائیلی رو اجازه تردد نخواهند داد، دست کم 145 کشتی باری به خصوص کشتی‌های آمریکایی، کشتی‌های بریتانیایی رو اجازه عبور در عمل ندادن به خاطر ناامنی و اینها برای عملا میشه گفتش که کانال سوئز رو دور زدن و این مسیر دریای سرخ رو متوقف کردن که هزینه بسیار زیادی برای اونها هم داشته. اما ایالات متحده آمریکا تاکید بر این داره که این عملیات که شروع شده تا از بین بردن کامل نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی ادامه پیدا خواهد کرد. دونالد ترامپ گفته اجازه نمیده که دیگه جمهوری اسلامی با گروه‌های نیابتیش بخواد تهدیدی برای منطقه باشه و به هر شکلی بخواد خاورمیانه ناامنی رو درست بکنه. اجازه بده اشاره بکنم ساعتی پیش از این هم یک گزارش از سوی سازمان ناظر بر تحریم‌های علیه جمهوری اسلامی منتشر شده که در اون گفته میشه جمهوری اسلامی میزبان گروه‌های مختلف و رهبران القاعده در داخل خود ایران هستش و همچنین ما میدونیم که تلاش جمهوری اسلامی برای حمایت یمنی‌ها، یعنی حوثی‌های یمن در اصل، از طریق کشتی‌هایی که کار ناوبری و کار هدایت و رادار و رهگیری اونها را انجام میدن، کمک گسترده‌ای به حوثی‌ها می‌کرده. تحلیلگران بر این باور هستند با توجه به اتفاقاتی که در طول ماه‌های گذشته افتاده، کوتاه شدن دست جمهوری اسلامی از سوریه، جایی که 70 بیلیون دلار، 70 میلیارد دلار پول در اون خرج شد تا دولت اسد باقی بمونه و از بین رفت، جایی که در ظرف چند ماه رهبران و فرماندهان ارشد سپاه قدس و نیروهای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در سوریه مورد هدف قرار گرفتن و در عمل قدرت سپاه قدس رو در اونجا از بین بردن، جایی که به باور بسیاری سرمایه‌گذاری جمهوری اسلامی 1981 تا کنون بر روی حزب الله با میلیاردها دلار سرمایه‌گذاری فقط در ظرف چند ماه از بین رفت و حسن نصرالله و مجموعه فرماندهان ارشد حزب الله از بین رفت و همچنین در موارد دیگه داره مطرح میشه. حالا با بحران مذاکره‌ای که عملاً ترامپ علیه جمهوری اسلامی ایجاد کرده، جمهوری اسلامی فقط تنها پایگاه نیابتیش حوثی‌های یمن بودن و در عمل با کاری که آقای ترامپ داره میکنه به نظر میرسه هیچ دست بالایی دیگه برای جمهوری اسلامی باقی نمیمونه. ممنونم از تو. همکارم اردوان روزبه از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی.
اما در خبری که مرتبط اتفاقاً با همین حملات آمریکا به یمن هم هست، نشریه آتلانتیک گزارش تازه‌ای از ماجرای چت گروهی مقامات ارشد دولت ترامپ و پیام‌های بیشتر اونها منتشر کرده. این پیام‌ها شامل جزئیاتی از سوی وزیر دفاع درباره برنامه حملات هوایی و همینطور پیام‌های تحسین و تبریک از سوی معاون رئیس جمهوری و رئیس سازمان هنوز مشخص نیست چطور جفری گولدبرگ سردبیر آتلانتیک به این چت که از سوی مایک والتز مشاور امنیت ملی ترامپ ایجاد شده بود اضافه شده. در نشست امروز اعضای سنا با مقامات امنیتی دولت ترامپ برخی نمایندگان دموکرات خواهان استعفای وزیر دفاع شدند. این اطلاعات طبقه بندی شده است یا نه؟ این اطلاعات طبقه بندی شده است. سیستم های تسلیحاتی هستند، همچنین سکانس عملیاتی، سکانس هدفگیری به اضافه جزئیات عملیات. بنابراین من فکر می‌کنم که باز بخوام اضافه کنم به صحبت‌های برخی از همکارانم، با استفاده از فرمان اجرایی خود ترامپ و با استفاده از آیین‌نامه وزارت دفاع به این نتیجه می‌رسیم که این این پیام در این چت مصداق اطلاعات طبقه بندی شده است. بنابراین آقای هگست باید که فوراً استعفا بده و یک تحقیق جامعی برگزار بشه در ارتباط با اینکه آیا چت‌های مشابهی در سیگنال در این دولت جریان داشتن یا نه. مریم رحمتی خبرنگارمون از نیویورک به ما پیوسته. مریم، حالا بخشای بیشتری از این چت منتشر شده، به نظر میرسه که دست کم دموکرات‌ها در کنگره رها نخواهند کرد و شاید تبدیل به پاشنه آشیری بشه برای بعضی از ارشدترین مقامات دولت ترامپ. همینطور فردا در 2 روز گذشته رئیس جمهور آمریکا دونالد ترامپ و مقامات ارشد دولتش اطلاعات محرمانه عملیات نظامی در یک چت سیگنال که منتشر شد رو که اهمیت جلوه دادن و جزئیات جدیدی که امروز توسط آتلانتیک منتشر شده در واقع واکنشی هست به همین موضوع و تصویر بسیار دقیق‌تری از ماهیت این نشر اطلاعاتی به ما میده. در پیام‌های جدید مشخص شده که پیت هگزت وزیر دفاع آمریکا زمان دقیق پروازهای موجهای مختلف جت‌های جنگی آمریکا از ناوهای هواپیمابر رو در گروه چت سیگنال منتشر کرده. این در حالیه که ترامپ و اعضای کابینه‌اش گفته بودند که هیچ اطلاعات طبقه بندی شده یا محرمانه حساسی در این گروه چتی مورد بحث قرار نگرفته. حتی دقایقی قبل سخنگوی کاخ سفید در کنفرانس خبری خودش به این موضوع پرداخت و دوباره حمله کرد به دموکرات‌ها، همون روالی که در روز گذشته هم ما شاهدش بودیم و گفت که موضوع مهم اینه که بایدن چه گندی در یمن زده بود و حالا دونالد ترامپ اومده این وضعیت رو درست کرده، ولی چون رسانه‌ها به این موضوعات علاقه‌ای ندارن هی دارن موضوع چت سیگنال رو بزرگش میکنن. با هم ببینیم بخشی از صحبت‌های سخنگوی کاخ سفید رو. بارها گفتیم که در طول این چت هیچ اطلاعات طبقه بندی شده‌ای ذکر نشده و مشخص‌تر از هر چیزی هیچ جزئیات عملیاتی در اون چت ذکر نشده و خود آتلانتیک هم چنین گفته. بنابراین اگر چیزی از این ماجرا ثابت میشه، ثابت میکنه که دموکرات‌ها و رسانه‌های طرفدارشون میدونن که چطور بتونن یک کمپین دروغ پراکنی رو ازش استفاده کنن و هیچ کسی بیش از اینها و هیچ کسی بیش از جفری گولدبرگ تمایل به دروغ پردازی نداره. اما فرداد موضوع به اینجا ختم نمیشه. به گفته نمایندگان کنگره آمریکا این اطلاعات به شدت طبقه بندی شده محسوب میشه، چون زمان دقیق پرتاب جنگنده ها معمولا برای حفظ امنیت عملیات و جلوگیری از واکنش یا فرار دشمن کاملا محرمانه نگه داشته میشه. نمایندگان کنگره امروز در جلسه‌ای که در کنگره برگزار شد میگفتن خود استیو ویتکاف در زمانی که داشته پیام میداده در مسکو بوده و به
گفته نمایندگان کنگره آمریکا تهران، مسکو یا پکن میتونست خیلی راحت به اطلاعات محرمانه در مورد یک عملیات نظامی در این گروه سیگنال دسترسی پیدا بکنه که خب میدونیم که پکن، روسیه و مخصوصا جمهوری اسلامی ایران به عنوان تهدید بزرگی برای امنیت ملی و امنیت داخلی آمریکا محسوب میشن. در گزارشی که امروز در کنگره آمریکا هم ارائه شد همین موضوع دوباره مطرح شد که چطور جمهوری اسلامی ایران از طریق حملات سایبری تلاش میکنه که به امنیت ملی آمریکا آسیب برسونه. همچنین باید بگم که آتلانتیک یک فهرست کاملی رو از افراد حاضر در این گروه منتشر کرده، از جمله مقامات ارشد کاخ سفید و وزارت خزانه‌داری. اما نکته قابل توجه اینجاست که رئیس ستاد مشترک ارتش که باید در رأس تصمیم گیری های نظامی ایالات متحده آمریکا باشه در این گروه حضور نداشته که این موضوع هم در رسانه های آمریکا بازتاب داشته. اما در کاپیتال هیل در کنگره آمریکا دوباره باید بگم که مقامات ارشد اطلاعاتی دونالد ترامپ بار دیگر درباره این پیام ها تحت فشار قرار گرفتن. امروز مخصوصا تولسی گابرد مدیر اطلاعات ملی آمریکا یک بار دیگه حضور یک خبرنگار در گروه چت رو اشتباه خوند، اما دوباره تاکید کرد که به باور او هیچ اطلاعات طبقه بندی شده ای در اون پیام ها به اشتراک گذاشته نشده، در حالی که بر اساس دستور عمل وزارت دفاع آمریکا جزئیاتی که وزیر دفاع فاش کرده در اون زمان جزء عملیات محرمانه نبوده. همچنین در کمیته اطلاعات مجلس نمایندگان دموکرات ها دوباره از لوید آستین وزیر دفاع سابق ایالات متحده آمریکا نام بردن و گفتن وقتی که او از عمل جراحی خودش به رئیس جمهور بایدن اطلاعی نداده بود مورد حمله جمهوری خواهان قرار گرفت و حالا پیت هگست حتی کسی جرئت نداره نزدیکش بره. و دوباره اشاره میکنم به همون قضیه لپتاپ و ایمیل هیلاری کلینتون که از لپتاپ خونگیش دسترسی پیدا کرده بود به ایمیل های وزارت خارجه که دوباره مورد حمله جمهوری خواهان قرار گرفت. ولی حالا خیلی ها انتقاد میکنن از این تناقضی که در دولت ترامپ وجود داره و اینکه چطور دارن در مورد این قضایا متفاوت رفتار میکنن، در حالی که خیلی ها باور دارن که این میتونه به امنیت ملی آمریکا آسیب برسونه و دولت بایدن و افراد دولتش باید هر چه زودتر این اشتباه رو بپذیرن و در موردش تحقیقات انجام بدن. فرداد. ممنونم از تو. همکارم مریم رحمتی از سازمان ملل متحد در نیویورک با ما. شایان سمی کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمی، همین حدوداً 1 و 20 دقیقه پیش شین برنامه ما آقای پیت هگست وزیر دفاع آمریکا عازم سفری به منطقه اقیانوسیه و اقیانوس هند و اقیانوس آرام هست و خبرنگارا دوباره رو زیر فشار قرار دادن که این مطالبی که نوشتی چقدر جان نیروهای آمریکایی رو میتونه به خطر بندازه و گفتش که نه، من فقط دارم به روز رسانی میکنم اعضای کابینه رو. ولی وقتی متن حرفای او رو در نشریه آتلانتیک میبینیم دست کم بخشش واقعا تکان دهنده است از میزان اطلاعاتی که داره میده. من یه تیکایش رو نقل قول میکنم. مثلا میگه که ساعت 11:44 به وقت شرق ایالات متحده وضعیت آب و هوا مساعد، پرتاب جنگنده‌ها ساعت 12:15 جنگنده‌های F-18، 13:45 هدف تروریست مورد تایید رو مشخص کردیم و ضربه خواهیم زد. همچنین پهپادهای تهاجمی MQ-9 رو عازم کردیم. 14:10 پرتاب جنگنده‌های بیشتر F-18، 14:15 اصابت پهپادها به هدف و همینطور ادامه داره. به نظر میرسه که یعنی به صورت خیلی با جزئیات بالا هم استفاده از منابع نظامی رو داره بهش اشاره میکنه، همین که چه هدفهایی رو هدف قرار دادن. خب اگر یک نفری اونجا بود که اطلاعات رو میتونست درز بده، طبیعتاً دست کم اگر نه جان سربازان آمریکایی رو، خود عملیات رو میتونست به مخاطره بندازه. نه جناب فرزاد، عرض ادب دارم خدمت شما و همکاران بسیار محترم. شادباش نوروزی دارم خدمت شما و مردم عزیز ایران. ببینید این یک افتضاح بالقوه است و به نظر من اگر که
این در دست افراد متخاصم ایالات متحده میافتاد نتایج مرگبار و فاجعه باری داشت و هیچ گونه نمیتونیم این رو ازش تخفیف بگیریم یا بیایم بگیم نه واقعا اینطوری نبوده، نه واقعا اونطوری بوده. الان 2 روز هست که افراد سازمان‌های اطلاعاتی و امنیتی ایالات متحده در مجلس سنا و در مجلس نمایندگان در کمیته‌های مختلف حضور پیدا می‌کنن و سر 2 تا عبارت با همدیگه جر و بحث دارن. عبارت‌ها چیه؟ یکی اطلاعات طبقه بندی شده که تعریف اطلاعات طبقه بندی شده چیه؟ دقیقاً همون چیزی که الان شما خوندید، این اطلاعات طبقه بندی شده است. در راستای کارشناسی امنیت ملی بایستی عرض بکنم که این اطلاعات چیزهایی هست که دقیقه به دقیقه و لحظه به لحظه یک عملیات نظامی رو داره اعلام میکنه. پس این در ردبندی بسیار بالای اطلاعاتی قرار میگیره. حالا یک سری حتی خانم تولسی گابرد رئیس اداره اطلاعات و امنیت امریکا گفتش که در دیدگاه سازمان من اینها اطلاعات طبقه بندی شده است، ولی چون از طریق وزیر دفاع اینا بیرون آمده، خب بایستی ببینیم که وزارت دفاع چه طبقه بندی و یا سازماندهی برای این اطلاعات داره. یک عبارت این بود. عبارت دومش هم برنامه جنگی. این برنامه جنگی، اگر این چیزهایی که اطلاعاتی که اینجا نوشته شده برنامه جنگی حساب نمیشه، واقعا در برخی محافل دارن در امریکا میپرسن که پس چی حساب میشه؟ اما چرا این کار داره اتفاق میفته؟ ببینید، همیشه در تاریخ امریکا این بوده که میگن اگر یک افتضاحی دولتی به وجود میاره، هرچه سریعتر بیاد اذعان بکنه، عذرخواهی بکنه و بخواد در صدد رفع و رجوعش بر بیاد، خیلی به نفع خودشونه. منتها دولت‌ها عموماً این اشتباه رو میکنن که تا دقیقه 95 هم حتی میرن و جنگ میکنن که نه این اشتباه نبوده. بعد اونجایی که کار خیلی بیخ پیدا میکنه تازه میان اعلام میکنن. بنده هم فکر میکنم این به همین جا ختم نشه. همونجوری که امروز هم تا چند لحظه پیش شنیدم که رئیس کمیته امور نظامی مجلس سنا آقای سناتور ویکر اعلام کرده که درخواست بررسی دقیق‌تری رو از طریق FBI خواهد کرد. اگر یک نفر این وسط قربانی بشه، به نظرتون کیه؟ هگست خواهد بود یا آقای تیم والز که اصلا این گروه رو تشکیل داد؟ که الان با این پاسکاریایی که خانم تولسی گابرد و آقای رادکلیف رئیس CIA داشتن انجام میدادن، میخوان در حقیقت آقای هگست رو بندازن زیر اتوبوس، برای اینکه در حقیقت ایشون بوده که این اطلاعات طبقه بندی شده رو اومده اعلام کرده. اما از طرف دیگر خب آقای مایک والتز هم اشتباه عمده‌ای رو انجام داده که یک خبرنگار رو، حالا به هر دلیلی یا اشتباه کارمنداشون بوده، ولی اینها در حقیقت بهانه‌جویی است. من فکر میکنم اگر که کسی بخواد اینجا قربانی بشه یا حداقل مورد توبیخ قرار بگیره که شغلش رو از دست بده، به احتمال خیلی زیاد آقای پیت هگست خواهد بود، وزیر دفاع امریکا، به این دلیل که ایشان بوده که آمده اطلاعاتی که نباید داده می شده رو می داده. چون تا قبل از نوشتارهای ایشون میتونیم بگیم که این اطلاعات جزو طبقه بندی ها نبوده و فقط اطلاعات حساسی بوده. اما آقای مایک والتز هم بالاخره یک اشتباهی رو انجام داده که ما نمیدونیم الان چگونه باید باهاش مقابله بکنه. اما دیدیم که در چند روز گذشته آقای مایک والتز و خود آقای دونالد ترامپ آمدن و خبرنگار رو مورد تقبیح قرار دادن که گفتن این خبرنگار اصلا آدم بدی بوده، آدم به درد نخوری بوده و ما نباید به حرفای ایشون گوش بدیم. ولی من فکر میکنم که اگر کسی بخواد شغلش از دست بده، وزیر دفاع باشه. ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. خب آرام آرام میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. طی برنامه دیدید برای لحظاتی رفتیم به کاخ الیزه در پاریس، جایی که امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه با ولادیمیر زلنسکی کنفرانس مطبوعاتی دارن. اجازه بدید برنامه رو با بخشی از صحبت‌های اونها که همین الان هم در جریان هست به پایان ببریم.
موشک، خودروهای زرهی، توپخانه، چیزهایی هستن که خود صنایع فرانسوی تولید میکنن. برخی از اونها رو ما خریداری میکنیم. این بخشی از اقتصاد جنگ ماست و بعد اینها رو خیلی هاشون رو میتونیم زود بهشون تحویل بدیم و برای بقیه یک تایملاین مشخص داریم که به مرور تحویلشون بدیم. و همچنین قابلیت‌های ماهواره‌ای هست که میتونیم در اختیار اوکراین بگذاریم و همچنین پروژه‌های تولید مشترک داریم با اوکراین. مثلا در مورد پهپادها داریم فعالیت میکنیم. اینها روش کار شده، وزارتخانه‌های ما روش کار کردن تا صنایع ما بتونن به اوکراین برن، از اونجا بازدید کنن و به اتفاق اونها در داخل اوکراین تولید کنن، چون ارزش